چو بگذشت اشا شد یزدگیر به ماهی سپندر آموز روزی ایر. چی گفت آن سخنگوی مردی دلیر که از گردشی روز برگشت سیر. که باری نزادی مرا مادرم نگشتی سپهری بلند در برم. نه روزی بزرگی نه روزی نیاز بماند همی هر یکی بر دراز. زمان زمانیست چون بینگری بدین مایم با او مکن داوری. بیارای خان و بپیمای جام ز تیمار گیتی مبر هیچ نام. اگر چرخی گردون کشد زینی تو سرانجام خشت است بالینی تو. دلت را به تیمار چندین مبند به سیمین مشو از سپهری بلند. چو با شیر و با پیل بازی کند چنان دان که از بی نیازی کند. تو بی جان شوی او بماند دراز حدیثی دراز است چندین مناز. تو از آفریدون فزونتر نیی چو پرویز با تخت و افسر نیی. به ژرفی نگه کن که با یزدگیر چی کرد آن برافراخته هفتگیر. چو بر خسروی گاه بنشست شاد کلاهی بزرگی به سر برنهاد. چنین گفت که از گردشی چرخی روان منم پاک فرزندی نوشی روان. راهرو و داخل مؤسسه تعلیمی با صنعت بلند بنیاد یافته برای آموزگاران حجره‌های کاری تشکیل گردیده است. این شد در مساحت 1 هکتار زمین با طرح زیبا و زمانوی قامت افراخته حدود مؤسسه سفالک پوش کرده شده است. همچنین امام علی رحمان به صفت کارهای انجام یافته بهای بلند داده چنین اقدام‌های بنیادکارانه را باعث تحسین و دستگیری ارزیابی نمودند. همچنین به خوانندگان توصیه دادند که امکانات‌های فراهم آورده شده را ثمرناک استفاده برده علم‌های زمانوی را همه‌جانبه از خود نمایند تا در آینده متخصصی صاحب تجربه گردند. با مقصد بهسازی بوده از خانه‌های 2 و 3 حجره‌دار عبارت میباشد. 18 منزل دارای 2 و 18 خانه دیگر دارای 3 حجره میباشد. در مجموع مساحت عمومی حجره‌ها 3000 متر مربع را تشکیل می‌دهد. بینای نوشیانه 36 حجره‌دار که در محله 15 شهر کلاب جایگیر است از 2 و 3 حجرگی عبارت میباشند که در آن 18 منزل 2 حجرگی و 18 منزل 3 حجرگی ساخته به استفاده داده شده است. شرایط‌های داخل بنا با آب گرم و با تمام شرایط‌های حاضر زمان روزگار تامین کرده شده بخشیده به جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان به خدمتچیان دولتی سپرده شد. با دستور رهبر دولت محترم امام علی رحمان تمام خانه‌های استقامتی با جهاز روزگار از قبیل یخدان، تلویزیون، قالین و دیگر لوازمات تامین بوده برای آنهایی که صاحب خانه گردیدند تمام امکانات ضروری فراهم آورده شده است. همگی حجره‌ها با آب گرم و خنک تامین بوده. همچنین انشاءات با خط مستقل گرم‌دهی تامین می‌باشد. شبوز مسئولیت آنها را در سرت اجرای وظیفه‌شان باز هم زیاد می‌نماید. رهبر دولت محترم امام علی رحمان نفرانی را که صاحب منزل استقامتی گشتند تهنیت گفته آنها را به خدمت صافدلانه و تربیت درست فرزندان هدایت کردند. امروز در شهر کلاب به 3 نفر از جمله یک سربازی در مرز تاجیکستان جراحت برداشته، 1 نفر کارمند صادق وزارت کارهای داخلی و به یک عائله کمبزاعت خرید منزل‌های استقامتی را تقدیم نمودند. ما میهمانداری فیلمونا با پیشوای ملت محترم اساسگزار صلح وحدت ملی محترم امام علی رحمان می‌رسیم که ما کارمندان دسته کمیت مخصوص ملیسیا را دستگیری می‌کنیم. در آشیانه یکم بینای نوی استقامتی پرزیدنت مملکت محترم امام علی رحمان چون عنعنه نکو با یتیمان ملاقات صمیمی دایر کردند. این نوبت 43 نفر کودکان و نورسان شهر کلاب که با امر تقدیر از نوازش پدر و مادر محروم شده و زیر غمخواری همیشگی پیشوای خلق پرور محترم امام علی رحمان قرار دارند از هدیه‌های ارزشمند بهره‌ور شدند. پرزیدنت مملکت محترم امام علی رحمان جشن سالگرد صاحب استقلالی وطن را به این نسل سزاوار کشور تهنیت گفته به آنها خوشروزگاری، خوانش اعلی و صداقت به دولت و ملت را آرزو کردند. تأکید شد که حکومت کشور همیشه تربیت نسل نورس و نیازمندان را در مد نظر خود قرار داده تا به حیات مستقل گسیل کردن نگاه بین می‌نماید. برای زیست و تحصیل آنها علم و کسب آموزیشان تمام شرایط مساعد را فراهم می‌آورد.
توجه به بهداشت سطح زندگی خدمتچیان حربی و تأمین تمام شرایط خدمت آنها همیشه در مد نظر پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان قرار دارد. همین است که سرور دولت برای خدمتچیان و عائله‌های آنها منزل‌های استقامتی تقدیم کرده برای فرزندان صادق و محافظان شجاع بهترین امکانات‌ها را مهیا می‌سازند. در محله چرمگران پایان شهر کلاب اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جمعیت دارای مسئولیت محدود پارک نساجی شهر کلاب را مورد بهره برداری قرار داده با صفت محصولات کارخانه نساجی و امکانیت‌های آن شناس شدند. در محله چرمگران پایان شهر کلاب اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جمعیت دارای مسئولیت محدود پارک نساجی شهر کلاب را مورد بهره برداری قرار داده با صفت محصولات کارخانه نساجی و امکانیت‌های کاری آن شناس شدند. کارخانه نو در یک سال تا 34 میلیون جفت جوراب استحصال نموده همچون محصولات رقابت‌پذیر به خارج کشور نیز صادرات کرده می‌شود. عین زمان جوراب‌های استحصال نموده پارک نساجی شهر کلاب همچون محصولات به صادرات نگرانیده شده به فدراسیون روسیه و جمهوری قزاقستان به فروش برآورده می‌شود. باید قید کرد که در زمان اتحاد شوروی در مجموع در جمهوری 49 میلیون جفت جوراب استحصال می‌گردید. حالا باشد تنها در 3 کارخانه صنعتی کشور، کارخانه وحدت تکستایل شهر دوشنبه، کارخانه نساجی نویه بخش و پارک نساجی شهر کلاب بیشتر از 100 میلیون جفت جوراب استحصال می‌گردد که هم بازار داخلی را تامین می‌نماید و هم به روسیه و قزاقستان و دیگر کشورهای اتحادیه دولت‌های مستقل صادرات کرده می‌شوند. طبق دستور و هدایت‌های پیشوای ملت در ولایت‌های نزدیک باز 5 کارخانه استحصالی جوراب در منطقه‌های گوناگون کشور بنیاد می‌گردد. امروز با اشتراک اساسگزار صلح و وحدت و منیجمنت اینوواسیونی در شهر کلاب میباشم. همین سوها را ختم کردم و مینه‌داری خود را به اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بیان میکنم که برای ما چنین امکانیت‌ها را فراهم آورده است و ما به جای کار دائمی تامین هستیم. کارخانه در اساس اشیاء خام محلی فعالیت نموده رشته برای استحصال محصولات نهایی از کارگاه‌های حدود مملکت دسترس کرده می‌شود. اطلاع داده شد که 80% ترکیب محصولات کارخانه مذکور از نخ پخته عبارت است و این افضلیت امکانیت می‌دهد که خریداران محصولات نهایی آن در بازارهای داخل و خارج زیاد باشد. استحصالات با استفاده از تجهیزات نسل نو راه اندازی شده بر رقابت‌پذیر بودن این محصولات مساعدت خواهد کرد. با فعالیت آغاز نمودن جمعیت دارای مسئولیت محدود پارک نساجی شهر کلاب ادامه تدبیرها در راه عملی شوی هدف چهارم استراتژی صنعت‌کنونی با صورت مملکت بوده این اقدام به افزایش یافتن اقتدار استحصالی و صادراتی مملکت مساعدت خواهد کرد. در برابر این بازارهای حدود کشور با محصولات خوشصفت استحصالی وطنی تامین می‌گردند. ما از پیشوای ملت می‌ندار هستیم که برای ما دختران خونشین چنین امکانیت را فراهم آورده است و ما به جای کار دائمی تامین هستیم. یادآور می‌شویم که تا امروز از جانب مؤسسان کارخانه مذکور در 2 مرحله در شهر دوشنبه جمعیت دارای محصولات محدود وحدت تکستایل با اقتدار استحصالی 34 میلیون جفت جوراب در یک سال بنیاد و به استفاده داده شد و با فعالیت آغاز نمودن کارخانه نوبتی نساجی در شهر کلاب به افزایش استحصالات مساعدت نمود. زیرنوازنده سرور دولت محترم امامعلی رحمان توجه مسئولین را بر رعایت طلبات‌های بین‌المللی هنگام استحصالات و گسترش بازار فروش در خارج کشور جلب نموده در این سمت با آنها دستور مصلحت‌های مفید دادند.